مادرجان طرف قبرستان رهی شده. مریاباد قبرستان چی است؟ فل سنسان است. تایم هم است. صبح टाइम 11:30 बजा. वाकई की कस नबुदक और एक खामोशी सुनसान. درخت هم دیگه ماشاءالله خوب توت کده. واقعی زیاد سکون است اینجی. خدا مردار تمام بیامرزه. مریاباد قبرستان چی است؟ فل سنسان است. تایم هم است.